یکم سوال این که شما درباره راههای با پول چی گفتنی هستید و آینده چی خیلی دیدنی هستید و یورا. و دوم سوال 99% خلق تاجیک ما از خشتبال بازی ها باوریشون نیست. چخیل ما فردا شما را فهمید سر ملت آمدن شما را که در آنجا شما هم خشتبال بازی نمیکنید و یک خشتبال شما آینده اگر از روی نام شما شده فساد بازی ها کنند در تاجیکستان چی رو که اینها رو میبینید و آینده چخیل چی کار کردنی هستید؟ تشکر برادر عزیز. البته این تماما غیر انسانی، غیر اسلامی، غیر قانونی است. از روی قاعده های بین الخلقی مثلا اگر حکومت یک راهی پولکی کند حتما در پهلوی اون باید یک راهی بی پول باشد. اینها گدازاده هستند. اینها باور کنید اگر 2 سال دیگر سر حکومت باشند شاید فردا برای از هوا نفس کشیدن، از دریا آب خوردن، حتی برای همینا پول میگیرند. در مسئله اون که حکومت آینده آیا این حکومت هم مثل حکومت رحمان یعنی حکومت خشتباری و اولادی و خانوادی و محل بازی میشد یا نمیشد؟ پیش از این میخوام یک چیز بگم که همین دسته رحمانوف 3 افسانه دارد. افسانه یکم اگر رحمانوف رود جنگ میشود، افسانه دوم این رحمانوف اینا دزدی کردن اولاد رحمانوف دیگه سیر شدن با یک حکومت نباید تا اونا سیر میشن و خشتبارشون کار میبن و فلان و بیسمدان با چند سال دیگه میگذرد. نه، این خیلی هیچ وقت نمیشود. من میخوام که حکومت آینده پیش از آن که به قصد درآید در قرآن و کنستیتوسیا یک سوگندنامه مینویسد. انشاءالله متن این سوگندنامه من مینویسم و در همون سوگندنامه مینویسد که کسی در سر حکومت هست یگان نفر از اولادش از خشتبارش باید در حکومت نباشد. خیش من هر یک آدمی است که در پهلوی من به ضد رحمان مبارزه میبرد. برادر من شما هستید، برادر من عمر علی است، برادر من رحمت الله ظاهروف است، برادر من ایشان نوریزی جان هستند، برادر من حاجی میرزا هستند، برادر من محمدین کبیری هستند، برادر من سرفراز آل مفروض است، برادر من اون جوانی است که به نام مقصود جان دیروز همراهش صحبت داشتم، برادر من اون قاری قرآن است که با نام سکایفورد نمیدونم چی دیروز همراه من صحبت میکرد، برادر من شمایان هستید، برادر من آنهایی هستند که فردا در پهلوی من به میدان میریزند. حکومت به تاجیکستان منبر در دست شمایان خواهد بود، در دست شمایان ناموسوران، در دست شمایان زنگوله های ملت تاجیکی زنگ میزنید و این زنگوله دل شما است که صدای شما رو مردم شنوند. شما هستید برادری من. تاجیکستان انشاءالله از شما خواهد بود، از فرزندان نیکش، از فرزندان سربلندش، از فرزندان سرفرازش، از فرزندان سربدارش است.